قیمت‌هامون یهویی بفرمایید. بیا بلال بفهم. بلال شیر بیا بلال. آقا چند تا؟ آره همه میگم نمیام مادر. بیا بلال بیا. بلال بیا. خانم دو نفره اون نمیخوایی بله آقا شما کسی؟
خوش اومدی. خیلی خوش اومدی زیبا جان. برگرام دست زغالی گوشت خالص رو می‌ذاره برمیاره 100% خالص زغالی چیزه ترکیه پیوند خورده است با بلوبری. این چوزو این با گیلاس پیوند خورده. اینم که زیتون سیاه وارداتی. حالا شما بیاید این تست بدم بهتون. از همین قارچاشو خوردم یه واسه ببین. بفرمایید عزیز. تست کنید. افتخار آقای فیلیپ مرزا.